من مبلغ‌های واردات از روی مسئولیت شهروندی صاحبان واسطه نقلیاتم قریب 3 برابر کم شد. از چه سبب؟ از اون سبب که من معلومات داریم از روی واردات نقلیات به جمهوری به حدود جمهوری در مدت بسیار کم شده است. ما در سال 2014 واردات نقلیات از روی حساب معلومات گمرکی 88513 نقلیات خریداری شد، یعنی وارد گشت. در سال 2016 همگی 6051 سامانه، قریب 20 برابر کم شد. همه است؟ قریب 20 برابر زیاد، 30 برابر. 88513 نقلیات وارد گردید در سال 2014. در سال 2015 17609 عدد نقلیات وارد گردید. در سال 2016 همگی 6051 عدد نقلیات وارد گردیده است که اینم و واردات دیگر نمودهای نقلیات تأثیر منفی خودش را می‌رساند.